حاضران در حال بحث بودند که تلفن زنگ خورد. محمد رضا شاه به کسی که آن طرف خط بود گفت: این کسانی که اینجا هستند هم میگویند نخست وزیر را توقیف کنیم. بعد سرش را تکان داد و تلفن را قطع کرد. کمی به فکر فرو رفت. بعد برگشت و رو به بقیه گفت: تیمسار اویسی میگوید از نان شب واجب تر است. جمله‌ای که سرنوشت غم‌انگیز امیر عباس هویدا نخست وزیر 13 ساله ایران را رقم زد. The blue-eyed people have to wake up. انحلال شاه، آزادی زندانیان، جای شاه یک حکومت دموکراسی. رفراندوم البته این موقت. هر تصمیمی که دادگاه بگیره من تسلیم. پیام دقیق به ما رسیده است. خفه میکنه. حداقل 50 نفر از اینها را باید اعدام. شکنجه مگر حرام نشد؟ تنها شرط برگشتن شاه است. در این لحظات تاریخی بگذارید همه با هم به ایران فکر کنیم. آن روزها شاه همه راه‌ها را برای راضی کردن مخالفان رفته بود. همه جا صحبت از مبارزه با فساد بود. برای همین در زمان نخست وزیری شریف مامی لیستی از مقامات مملکت برای دستگیری آماده شده بود تا شاید بتواند صدای اعتراض مخالفان را خاموش کند. هویدا با اینکه خودش به فساد آلوده نبود، اما خیلی ها فکر می‌کردند او اجازه داده بود که فساد گسترش پیدا کند. برای همین بود که از یک طرف اردشیر زاهدی سفیر ایران در آمریکا که از دشمنان دیرین هویدا بود و از طرف دیگر سران ارتش به شاه فشار آوردند که او را بازداشت کند. بعد از ظهر سه‌شنبه 17 آبان 1357 شاه مثل بیشتر وقتهایی که می‌خواست تصمیم مهمی بگیرد در سالن کاخ قدم می‌زد. به مهمانها گفت بنشینند. آن روز تعداد حاضران بیشتر از همیشه بود. بعضی از آنها سالها بود که به خاطر انتقاد از کارهای شاه کنار گذاشته شده بودند یا دیگر شغل مهمی به آنها واگذار نمی‌شد. علی قلی اردلان، مهدی پیراسته و حسن پاکروان جز این دسته بودند. بعضی هایشان هم از نزدیکان فرح بودند، مثل رضا قطبی و هوشنگ نهاوندی. چند نفر دیگر هم مثل امام جمعه تهران و غلامرضا نیکبی شهردار تهران آن روز به جلسه دعوت شده بودند. سعیده پاکروان در کتاب توقیف هویدا با شخصی در پاریس گفتگو کرده که او هم در آن جلسات حضور داشته و بین آن جمع ناهمگون عجیب ترین مهمان بوده. گویا آن شخص غلام حسین ساعدی، نمایشنامه‌نویس معروف و زندانی دوره شاه بوده که هیچگاه از او اسمی برده نمی شود. ساعدی ادعا می کند با تهدید مجبور به شرکت در آن جلسات شده. ظاهراً شاه می خواسته نظرات یک روشنفکر را هم بشنود. آن روز بحث بر سر اموال خاندان سلطنت و فعالیت‌های اقتصادی آنها بود. به یک باره یک نفر پرسید: چرا مقامات بالاتر توقیف نمی شوند؟ چرا هویدا بازداشت نمی شود؟ شاه از مشاورانش خواست که نظرشان را بگویند. وزیر دربار اردلان گفت که قربان بنده اصلا سرم نمیشه این کاری که میخواهید بکنید. نخست وزیر رو انسان، نخست وزیر اعلیحضرت، نخست کسی که 13 سال نخست وزیرتون بوده، چرا میخواهید توقیف کنید؟ از حد فهم بنده خارج. همه شروع کردند به اظهار نظر، اما رئیس سابق دفتر فرح، هوشنگ نهاوندی، که هیچگاه دشمنیش را با هویدا پنهان نمی کرد، این بار ساکت بود. مهدی پیراسته وزیر کشور سابق هم میانه خوبی با هویدا نداشت. او در خاطراتش راجع به آن جلسه گفته: من با هویدا بد بودم و بدم نمی آمد بگیرندش. گفتم حالا که می گیرند بگذار او را بگیرند.
اما گفتم اگر فکر میکنید این گرفتنها تأثیری دارد، خب هویدا که از همه بیشتر مسئول است. مضافاً به این که کسی محاکمه اش نمی کند که. بعد هم اوضاع که خوابید ولش می کنند می رود پی کارش. پیراسته معتقد بود شاه از قبل و در جلسه با امرای ارتش تصمیم به بازداشت هویدا گرفته بود و این جلسات با مشاوران صرفاً نمایشی بود. شاه که آن روزها تردید مثل خوره به جانش افتاده بود، در آن جلسه فقط به نظرات بقیه گوش می‌کرد و حرفی نمی‌زد. ساعدی معتقد بود شاه دیگر حال و توان چندانی برای مخالفت نداشت. اما به نظر حسن پاکروان، رئیس پیشین ساواک، در آن روزهای بی تصمیمی این تنها موردی بود که شاه صریحاً مخالفتش را اعلام کرد. شاه معتقد بود محاکمه هویدا محاکمه رژیم است. خیلی از آنهایی که در جلسه بودند با بازداشت هویدا موافقت کردند، هرچند که فکرش را نمی کردند که با این تصمیم جان او به خطر بیفتد. یک روز پیش از بازداشت هویدا، شاه به چند تن از دوستان او مثل عبدالله انتظام و مهدی سمیعی اطمینان داده بود که او بازداشت نخواهد شد. شاه به آنتونی پارسونز، سفیر انگلیس در ایران هم همین قول را داده بود. با این حال پارسونز حرف او را باور نکرد و همان شب به هویدا زنگ زد و گفت ممکن است به زودی بازداشت شوی. برای همین بهتر است زودتر ایران را ترک کنی. اما اعتقاد هویدا این بود که اگر قرار است به خلافی متهم شوم، می‌خواهم بمانم و از خودم دفاع کنم. شاید او هرگز فکر نمی‌کرد شاه او را طعمه روزهای طوفانیش کند. برای همین ترجیح داد کنار مادر پیر و بیمارش بماند و به آرزوی دیرینه‌اش که داشتن یک کتاب فروشی بود فکر کند. روز چهارشنبه 17 آبان 1357 حدود ساعت 3 تا 4 بعد از ظهر تلفن به صدا درآمد. شاه به او گفت که بازداشتش به نفع اوست، چون ممکن است جانش به خطر بیفتد. هویدا خیلی چیز کرد و گفتش بله من بعد از ظهر عرضت من تلفن زدم و گفتم ما چیز کردیم که موافقت کردیم که شما رو بازداشت بکنن و این بیشتر به نفع خودتونه، برای اینکه اگر بازداشت نشین ممکنه به جونتون لطمه بزنن. به این جهت میان امروز شما رو بازداشت کنن، ولی که خب این بیشتر در این جهت هستش که خود شما حفظ بشین. گفت من به عرضت گفتم که من سرباز عرضت هستم. بعدم اصرار کردم گفتم نه من چون آخرین سمتم درجم ستوان بوده، ستوان یکم عرضت هستم، هر دستوری که فرموده به من بدن من اجرا میکنم با کمال میل. او را به حکم ماده 5 حکومت نظامی دستگیر کردند و به یک خانه در خیابان هروی الهیه بردند. از این زمان بود که حصر خانگی هویدا شروع شد. بعد از آن به جز لیلی امامی همسر سابقش، تنها فرشته انشا که هم پزشک او و هم از اقوام هویدا بود می توانست با او ملاقات کند. پیگیری دوستان و نزدیکان هویدا از اینکه سرنوشت او چه خواهد شد تا روز خروج شاه و فرح از ایران بی ثمر ماند و فرشته انشا هرچه برای گرفتن وقت ملاقات از فرح تلاش کرد به جوابی نرسید. به دفعات مکرر از اولیاء شهبانو قرار ملاقات خواستم که در این باره صحبت کنم و به من قرار ملاقات داده نشد. بی جواب موند درخواست های من. آقای انتظام، عبدالله انتظام از طرف ما و مادر آقای هویدا در حین یکی از ملاقات هایی که با اعلیحضرت داشتن موضوع رو مطرح میکنن و جوابی نمیشنون. مکان حصر هویدا تا زمان انقلاب چندین بار تغییر کرد
تا در نهایت او را به مهمانسرای ساواک در شیان منتقل کردند. هویدا تا روز پیروزی انقلاب هم همانجا بود. روز 22 بهمن که ارتش اعلام بی‌طرفی کرد، هویدا با خانواده‌اش تماس گرفت و به آنها گفت دیگر همه چیز تمام شد. هیچ گاردی اینجا نیست. فقط من مانده ام و یک دربان. با اینکه قره‌باقی آخرین رئیس ستاد ارتش دستور داده بود که برای کمک به هویدا سوئیچ یک ماشین و یک قبض 7 تیر در اختیارش قرار بدهند، اما هویدا نمیخواست فرار کند. فرشته انشا که تنها راوی ماه‌های پایانی زندگی هویداست گفته که در آن اوضاع با دوستان هویدا بسیار تلاش کردند که او را به فرار راضی کنند. اما امیرعباس هویدا نه تنها فرار نکرد، بلکه تصمیم گرفت خودش را تسلیم انقلابیون کند. او از فرشته انشا خواست که به کمیته زنگ بزند و هماهنگ کند تا او را به دولت موقت بازرگان تحویل بدهند. فرشته انشا با وساطت یکی از دوستانشان با داریوش فروهر در مقر جبهه ملی تماس گرفت و موضوع را با او در میان گذاشت. داریوش فروهر ترتیبی داد که هویدا را با یک آمبولانس به دفتر جبهه ملی ببرند. برای همین چند نفر از اعضای جبهه ملی را با یک روحانی به همراه فرشته به اقامتگاه هویدا فرستاد. آن شب همه خیابان‌ها شلوغ بود. پاسدارهای اسلحه به دست خیابان‌ها را بسته بودند و ماشین‌ها را آتش زده بودند. مردم کنجکاو بودند و همه جا سرک می‌کشیدند. بالاخره آنها به سختی خودشان را به اقامتگاه هویدا رساندند. هویدا را سوار آمبولانس کردند، ولی هرچه از او می‌خواستند روی تخت آمبولانس دراز بکشد قبول نمی‌کرد. آمبولانس آژیرکشان به راه افتاد. در میانه راه ایست بازرسی به آمبولانس دستور توقف داد، اما وقتی راننده آمبولانس به حرکتش ادامه داد، پاسدارها به سمت ماشین شلیک کردند. فرشته انشا که کنار هویدا بود در خاطراتش میگوید یک لحظه فشار و گرمای گلوله‌ای را که به آمبولانس خورد در پهلویم حس کردم. بالاخره به سختی خودشان را به مقر جبهه ملی رساندند، جایی که داریوش فروهر و اعضای جبهه ملی حضور داشتند. بعد از رایزنی تصمیم گرفتند هویدا را هم مثل بقیه بازداشتی‌های حکومت پهلوی به مدرسه رفاه منتقل کنند. آن روزها مردم هم دست به کار شده بودند و هر کسی را که شناسایی می‌کردند تحویل مدرسه می‌دادند. حوالی مدرسه رفاه آنقدر شلوغ بود که آمبولانس نتوانست از در اصلی وارد شود. به همین خاطر مجبور شدند به سمت در فرعی مدرسه که ماشین رو هم نبود بروند. وقتی به مدرسه رفاه رسیدند همه پیاده شدند. آن روحانی جلوتر از همه به راه افتاد. دیوارهای مدرسه رفاه پر از پوسترهای بزرگ بود که روی یکی از آنها نوشته بود دیو چو بیرون رود فرشته درآید. امیرعباس هویدا را تحویل مدرسه دادند و او تا زمان محاکمه اولش در یکی از اتاقهای مدرسه رفاه زندانی شد. فرشته که چند باری توانسته بود به بهانه معاینه هویدا به مدرسه برود، یک روز آیت الله ربانی شیرازی را در آنجا می‌بیند. توی حیاط اون مدرسه آیت الله ربانی شیرازی رو دیدم. به طرف او رفتم گفتم که تکلیف هویدا چی میشه؟ گفت امیدوارم که انشالله تیربارون میشه. محاکمه اول هویدا در 24 اسفند 1357 برگزار شد و بدون اینکه کسی بفهمد چرا،
حدود 12 بعد از نصف شب متوقف شد. خیلی ها معتقدند که آقای بازرگان وساطت کرد و خودش رفت به قم تا جلوی این محاکمه را بگیرد. بعد از این محاکمه هویدا به زندان قصر منتقل شد تا اینکه دادگاه دومش در 18 فروردین بلافاصله بعد از تعطیلات نوروز سال 58 از سر گرفته شد. ساعت 1:30 بعد از ظهر جلسه محاکمه شروع شد. خلخالی در خاطراتش گفته آن روز دستور دادم همه درها را ببندند. تلفن‌های زندان و دادگاه را جمع کردم و در یک یخچال گذاشتم و درش را قفل کردم تا کسی در کارم فضولی نکند. بسم الله القاسم الجبارین. همونطور که اطلاع دارید شعبه دوم دادگاه انقلاب اسلامی ایران پیش از تعطیلات نوروزی برای رسیدگی به کیفرخواست صادره از طرف دادسرای انقلاب اسلامی ایران علیه آقای هویدا ساعت 1 بعد از ظهر همان روز از زندان قصر به فرشته انشا تلفن می شود و یک نفر می گوید آقا وداع کردند و مادرشان را به شما سپردند. عبدالله انتظام دوست قدیمی هویدا سعی کرد تا با بازرگان تماس بگیرد، اما هر بار رئیس دفتر بازرگان می گفت ایشان در جلسه هستند. هرچه انتظام اصرار می کرد که این مسئله حیاتی است، باز هم جوابی نگرفت. فردا شب مهندس بازرگان به انتظام زنگ زد و پرسید با من کاری داشتید؟ انتظام هم جواب داد بله، ولی دیگر خیلی دیر شده. به روایت بسیاری از کسانی که در دادگاه بودند، وقتی قاضی زمان استراحت اعلام کرد، هویدا به سمت حیاط کوچک زندان در حرکت بود که هادی غفاری از پشت سر 2 تیر به او شلیک کرد. هویدا به زمین افتاد ولی هنوز زنده بود. در همان حال با سختی از یکی از نگهبان‌هایی که همراهش بود خواست که گلوله خلاص را به سمتش شلیک کند. زندگی 61 ساله هویدا که عمیقاً با سیاست گره خورده بود، در 18 فروردین 1358 به پایان رسید. امیرعباس هویدا اگر در روزهای پایانی حکومت محمد رضا شاه ایران را ترک می‌کرد، شاید هیچگاه پایان زندگیش اینقدر تراژیک نبود که هم قربانی حکومت پهلوی شود و هم مورد خشم و غضب انقلابیون قرار گیرد. اما چه شد که هویدا هم حذف را پذیرفت و هم خود را تسلیم انقلابیون کرد؟